با عرض سلام به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست و پیروز باشید. خب همونجوری که میدونید این دو سه روز گذشته مصادف بود با 40 مهسا امینی، این جوان کرد دلیر کردستان که با فدا کردن جونش تونست تمام ایران و مخصوصا تمام دنیا را تحول بکنه و بنده هم به نوبه خودم و جانب این برنامه به تمام هموطنان ایران از کردستان تا خراسان، از آذربایجان تا سیستان و بلوچستان تسلیت عرض میکنم و همونجوری که در روز چهارشنبه شاهد بودیم، خوشبختانه مردم دلیر کردستان مخصوصا همشهریان سقز با تمام غیرت و شهامت اومدن بیرون و با اون حضورشون و با شعارهاشون یک مرگ بر دیکتاتور خیلی بزرگی را اونقدر محکم سر دادن که در تمام جای ایران و دنیا شنیده شد. بنده هم میخوام برای اولین بار یک جمله به زبان کردی به هموطنان کرد کردستان بگم. جماعت عزیز کردستان تشکر دکم و امیدوارم که قوایی طوره که لسر قواره محسان نویسین که نامری و ملیتا کشتنیتا و رمزگه و رمزها موفق بود و رمزها چه و به هر حال امیدوارم که همونجوری که این اسم ژینا عزیز روی قبرش نوشتن به رمز بزرگی برای پیروزی ملت ایران تبدیل شد که امیدوارم هر چه زودتر شاهد سرنگونی این رژیم باشیم و بعد بتونیم کشورمون رو با داشتن این هم استعدادهای خوب در سراسر ایران و جهان از نو بسازیم و با زندگی خوب شاد و تندرست و سلامت بر مبنای استانداردهای روز دنیا زندگی بکنیم. خب در این برنامه از جناب دکتر توکل هم دعوت کردم که قبلا مستضیف حضورشون بودیم. دکتر توکل، ضمن خوش آمد به برنامه زنگ سلامت، بفرمایید، در خدمتتون هستیم. با سلام خدمت بینندگان عزیز. من به عنوان یک پزشک و به عنوان یک آکادمیسین، یک استاد دانشگاه، توصیه هایی که برای دولت ایران، حکومت ایران دارم بدون تبعیض و بدون هیچ گونه بی احترامی و به صورت مساوی برای خود مردم ایران که میخوان اظهاراتشون و اعتراضاتشون شنیده بشه، اینه که یه سری توصیه دارم. امیدوارم که این رو از زبان یک نفر کاملا بی‌طرف بشنوید و عملش کنید، هم به وسیله افراد وابسته به حکومت ایران شنیده بشه و هم به وسیله افراد عادی. برخوردهایی که با اعتراض کننده ها شده از نقطه نظر تمدن بین المللی و به خصوص از نقطه نظر وظیفه گروه پزشکی نسبت به بیماران بسیار بسیار مبتدی، اولیه، خشونت‌آمیز و نمونه بسیار جالبی هست برای قضاوت دنیا علیه حکومت ایران. این رو خدمتتون عرض کنم. شما فکر نکنید که با آوردن این گروه بزرگی از شما به دستان احترامتون رو در دنیا بیشتر میکنید. کاملا برعکسه. حالا خواهش میکنم که از زبان من این چند توصیه رو بشنوید و با جان دلم بشنوید آقایون حکومتگران ایرانی. اولا اینکه به هر گونه برخورد فیزیکی و بی احترامی با معترضان اجتماعی پایان بدید. در واقع شما بایستی حافظ سلامت جان اونها باشید. پلیس های شما بایستی سوار موتورسیکلت جلو اینا باشن، نذارن کسی دیگه از جامعه به اینا تعرض بکنه، نه اینکه خودتون بهشون تعرض کنید. بنابراین به همچین کارهایی رو پایان بدید. دوم اینکه تمام کسانی رو که واقعا مسئول کشتار مردم هستن، حالا چه تفنگ دولتی دستشونه یا چه به قول خود شماها خرابکار هستن و تفنگ دارن و بین مردم ایجاد کشته سازی میکنن که من هیچ کدوم از اینا رو باور ندارم که یک ایرانی بیاد یه ایرانی دیگر رو بکشه که کشته سازی بکنه. کشته سازی فقط و فقط توسط دولت ایرانه، هیچ کس دیگه نیست.
عوامل این گونه کارها رو دستگیر کنید، در عمل محاکمهشون کنید، در تلویزیون به مردم معرفی کنید که مردم باور کنن که شما برای دفاع جان اونها حکومت میکنید، نه برای دفاع از خودتون و یه عده بسیار معدودی که تفکرشون موازی نیست با تفکر جامعه از اکثریت مردم. سوم اینکه سالهای سال گروه‌های مختلف متفکرین، نخبگان و غیر نخبگان درخواست کردند که زندانیان سیاسی و امنیتی کاملا آزاد بشن، به شخصی به خاطر عقیده سیاسیش در زندان نباشه. این رو هرچه زودتر عمل کنید احترام اجتماعی خودتون بالاتر میره. چهارم اینکه این گشت مندرآوردی ارشاد رو از دور خیابونا جمع کنید. این گشت نه تنها برای شما احترام و آبرو نمیاره، نمونه های بسیار عالی میده، نه فقط برای مخالفین خودش شما، برای بینندگان تمام دنیا که در فلان نقطه اروپا اونطوری با افراد معترض برخورد میشه و در ایران با چوب و چماق و تفنگ و مخصوصا اسلحه جنگی. بنابراین من پیشنهاد میکنم که این گشت ارشاد کاملا برچیده بشه و هر گونه گشت دیگری رو دارین، لباس شخصی، غیر عادی و افراد دیگری که فقط برای خشونت آموزش دیدن، یه همچین چیز رو جمعشون کنید، برچینید تا این که مردم باور کنن که شما برای منافع اونا دارین قدم برمیدارید و نه برای از بین بردنشون. ششم این که به مردم آزادی بیان بدین. دکتر توکل نکات خیلی خوبی رو در این مبحث اشاره کردین. در واقع یک نوع بیانیه‌ای بود از طرف جامعه پزشکی که این روزها شاهدش بودیم. از چندین هفته پیش همکاران پزشک چه در گروه‌های مختلف چه از طریق متخصصین مختلف مثل انجمن جراحان، البته انجمن‌ها متأسفانه به خاطر فشار امنیت‌ها نتونستن هنوز بیانیه‌ای بدن، ولی همکاران زیادی از جامعه جراحان قلب و عروق، جراحان مغز و اعصاب، بیشتر از 4000 همکار پزشک بیانیه مختلف دادن. گروه‌های توانبخشی، همکاران فیزیوتراپیست یکی دو تا بیانیه دادن که در واقع نکات مهمی و توصیه‌های مهمی که از جانب همکاران کادر درمان اشاره شده بود شما به طور خلاصه دوباره به خوبی توصیه کردین که امیدوارم گوش شنوایی باشه، ولی بنده فکر میکنم این دیگه به جای رسیدن که از این حرفا گوش شنوایی نباشه، ولی باز وظیفه ماست که این توصیه ها رو بکنیم. امیدواریم که این مشکلات با خشونت هرچه کمتر به پیروزی برسه و مردم ما آزاد بشن. و این نکته رو هم اشاره بکنم که دکتر توکل، بنده از موقعی که این تظاهرات و این اعتصابات سراسری در کشورمون شروع شد با قتل مهسا امینی، در واقع روال برنامه‌های زنگ سلامت که به تمرین و توصیه‌های زندگی سالم پرداختیم و یک مقدار تغییر دادیم. البته تمام این بحثایی هم که می‌کنیم به خاطر ارتقاء سلامتی در جامعه ماست که به خاطر عدم مدیریت این حکومت نتونستن مردم ما اون سلامتی خوب داشته باشن. ولی بازم خواستم اشاره بکنم که این زنگ سلامت در این یک ماه تبدیل به صدای همکاران کادر درمان شده و دوست دارم که اگه هر همکاری از پرستاران گرفته تا متخصصین تا رشته توانبخشی، روانشناسی، دندان پزشکان عزیز، همه اینا بیانیه دادن، ولی بازم هر مطلبی نکته بود برای بنده بفرستن، در اینجا در خدمتشون خواهیم بود. متاسفانه کادر درمان و همکاران نظام سلامت صدایی ندارن که هرچند در اخبارها به اونها هم اشاره شده، ولی در اینجا دوست داریم یکی از بیانیه‌ها رو به طور مختصر شما به چند نکته اشاره بکنید و این خواست جامعه پزشکی را که در تمام این مدت تحت فشار نیروی امنیتی بودن، از آمبولانسش گرفته که برای شلیک به مردم استفاده شده تا فشار دادن به پرستاران و پزشکان متخصص برای گرفتن نام و نشان مجروحین تا عدم اجازه درمان به موقع و دهها مسئله دیگه که همکاران پزشک در گروه‌ها و جاهای مختلف صداشون در اومده و خوشبختانه در هفته گذشته هم شاهد تظاهرات خیلی خوبی در نظام پزشکی مشهد بودیم، تظاهرات خیلی خوبی در نظام پزشکی شیراز همکاران نظام پزشکی استان شیراز انجام دادن و همچنین هفته پیش همزمان با چلم مهسا امینی
هزاران نفر از کادر درمان و پزشکان، فیزیوتراپیستا، جامعه توانبخشی رفتن جلوی نظام پزشکی تهران که متاسفانه درها را بستن و اجازه ندادن اینها اعتراضاتشون رو بکنن. ولی خب در جلوی خیابان‌های نزدیک نظام پزشکی تهران تظاهرات خیلی وسیع انجام شد که در اخبار هم خوبی بهش توجه داده شد. ولی میخوام به این بیانیه در واقع به نکات مهم این خواست همکاران کادر درمان و متخصصین کشورمون بفرمایید، اشاره بکنید که تا به ادامه برنامه بپردازیم. خواهش میکنم. نکته بعدی رو که خواستم خیلی اکیداً تأکید کنم و پیشنهاد کنم اینه که نه تنها خودتون باعث برانگیخته شدن خشم مردم نشین، بلکه کلیه کسانی که وابسته به حکومت هستند و یا غیر وابسته به حکومت هستند و با حرفهای حساب نشده، عملهای حساب نشده مردم رو خشمگین‌تر میکنن. اینا رو بشناسین، اینا رو به مردم معرفی کنید، اینا رو محاکمه کنید، چون مردم ایران باور ندارن که اصلا شما نماینده مردم ایرانی. شماها رو نماینده یه عده عرب، یه عده خونخوار، یه عده وحشی میدونن که با تمدن ایرانی کاملا مغایرت دارید. بنابراین اگر شروع بکنید به این که احساس دلسوزی نشون بدین، حداقل به ظاهر، و کسانی رو که باعث برانگیخته شدن خشم مردم میشن و عصبانی میشن، تصمیم میگیرن، شیشه میشکنن، اونا رو واقعا شناسایی کنید. نکته بعدی این هست که امیدوارم حتی 1 در میلیون هم اگر من خوشبین باشم از افراد نخبه و وارد و با تجربه و تحصیل کرده استفاده کنید برای گردوندن دستگاه‌ها و وزارتخانه‌هاتون، نه آدم‌هایی که کوچکترین تجربه 1 روز برای کس دیگه کار نکردن، 1 رزومه ندارن، بیان بشن وزیر یک وزارتخونه. یه همچین چیزی نه برای شما احترام اجتماعی ایجاد میکنه، نه کاری رو حل میکنه، بلکه بدبینی و تنفر مردم رو نسبت به شما و حکومتتون بیشتر میکنه. شما در تمام طول 40 سال گذشته، 43 سال گذشته فقط تنفر ایجاد کردین در مردم علیه خودتون. شما اگر میخواین این چرخ رو برش گردونید، بایستی بیاین احترام اجتماعی به مردم رو حفظ کنید. و در این رابطه من اکیداً توصیه میکنم که آزادی فکر، آزادی تشکیل احزاب و اتاقهای فکر رو کاملاً بدون احتیاج به اجازه گرفتن از شما تأیید کنید و بذارید افراد دلسوز اتاقهای فکر تشکیل بدن و بگن راه حل چیه بهتون. تمام، شما دلتون خواست انجامش بدین، دلتون نخواست انجامش ندین، ولی از افراد نخبه و وارد و با تجربه و درس خونده، نه بی سوادهایی که فقط 2 کلام رفتن توی حوزه درس خوندن که درس هم نخوندن. اصلا ما اون رو آموزش حوزوی رو به هیچ عنوان به دلیل درس خوندن نمیدونید. اونا فقط اتاقهای شستشوی مغزه و در نتیجه استفاده کردن از نخبگان در گردوندن نیازهای تخصصی جامعه. دقیقاً دکتر توکل، و بنده از 2-3 هفته پیش هم حتی به طور خلاصه اشاره کردم، ما بایستی مخصوصاً متخصصین نظام سلامت ما که این هم استعدادهای خوب در رشته‌های مختلف داریم، در زمان مناسب دور هم جمع بشن و یک استراتژی کلی برای نظام سلامت رو لااقل که این برنامه در رابطه با سلامته، از نحوه زندگی سالم، از پیشگیری، از نحوه سیستماتیک درمان، از نحوه سیستماتیک مراجعه تا جراحی و در واقع اون کری که اون مراقبت‌های مخصوصی که برای سالمندان و مجروحین و 10 قشر مختلف بیماری‌های مختلف دیگه هست و برنامه ریزی بکنن. و بنده شخصا فکر نمی کنم این حکومت دیگه میتونه به این مراحل و مسائل رسیدگی کنه. حواس همکار متخصص بایستی این جمع باشه و این آمادگی را پیدا بکنن تا نظام سلامت ما با توجه به این نخبه هایی که در داخل کشور داریم بتونه به سطح خیلی خیلی بالاتر از این برسه و خواهد رسید.
که اتفاقا به مدیریت اشاره کردین دکتر توکل. خب در تمام این 43 سال ما دیدیم به عنوان مثال وزیر بهداشت کشورمان در مقایسه با افراد دیگه‌ای که میتونستن این کار مدیریت بکنن کسانی را انتخاب کردن که یا جزو خودشون بودن یا کسانی که عرضه و جرأت حرف زدن و شجاعت رو نداشتن که هر جا لازم شد بهش بگن این کارو بکن این کارو نکن. یک فرد مستقل باهوش با شهامت بایستی در رأس وزارتخونه وزارت بهداشت باشه تا این همه فقر سلامتی که در کشورمون داریم و بتونیم دگرگون بکنیم و امیدوارم با این پیروزی هرچه سریعتر به اون سو بریم. خب دکتر توکل ما داریم خیلی سریع به آخر برنامه میرسیم. من اگه اجازه بدین یک چند تا نکته از این بیانیه همکاران گروه‌های مختلف پزشکی را که در جاهای مختلف منتشر کردن بخونم. به طور خلاصه اعضای کادر درمان و نظام پزشکی میگویند که هر گونه خشونت در تمام سطوح جامعه را محکوم و خواهان توقف آن هستیم. خواهان جلوگیری از آسیب‌های بدنی روانی وارده به جامعه مخصوصا کودکان و نوجوانان هستیم. هر گونه تغییر کاربری آمبولانس و نمادهای پزشکی را محکوم نموده و جهت ترمیم اعتماد عمومی جامعه خواستار توقف آن هستیم. خواستار ایجاد بستر مناسب برای ارائه خدمات جامعه پزشکی به همه آسیب دیدگان حوادث اخیر و عدم دخالت نیروهای امنیتی در پروسه درمان هستیم. خواهان حفظ محرمانه بودن اطلاعات و اسرار مصدومین مراجعه کننده به مراکز درمانی مطابق با قوانین کشوری بین‌المللی و سوگندنامه پزشکی هستیم. خواهان شرایط مناسب برای شنیدن اعتراض مردم بدون لکنت در محیط امن هستیم. خواهان حفظ استقلال سازمان پزشکی قانونی کشور به جهت جلوگیری از تخریب اعتماد عمومی هستیم. هر گونه ورود نیروی نظامی انتظامی امنیتی و نیروهای با هویت نامشخص به محیط آموزشی و درمانی را محکوم نموده و خواستار توقف آن هستیم. خواستار حفظ سلامت جسم و روح و روان بازداشت شدگان و خانواده آنها هستیم. و در آخر هم اعضای نظام پزشکی تهران میگویند که چشم نگران جامعه پزشکی بیدار است و با سوگند نامه خود وفادار و خود را مکلف می‌داند تا زمان دستیابی به تمامی درخواست‌ها از پای ننشیند که خوشبختانه این همکاران در طی این هفته گذشته نشون دادن پای خواسته هاشون هستند و با اعتراضاتشون مطالبشون تظاهراتی که داشتن اینو ثابت کردن. دکتر توکل در رابطه با این نکاتی که اشاره کردم و اون نکته‌ای که می‌خواستین اشاره بکنید چند جمله بفرمایید. خواهش میکنم. آخرین و برادرانه ترین و پدرانه ترین توصیه من به هر دو طرف مخالف و موافق این هست که اگر افراد تصمیم گیرنده دولتی در داخل ایران به این نکاتی رو که اینجا تأکید کردیم که انجام بشه، اگر که اینها رو نادیده بگیرید و اینها رو سخنان و تأکیدات افراد علیه شما تلقی کنید با همون تبعیض همیشگی 43 سال گذشته، ضررش اینه که حد افراد نخبه به سرعت ناامید میشن از ادامه اقامتشون در ایران و روی میارن به کشورهایی که با آغوش باز اونا رو میپذیرن. به عنوان نمونه در کمتر از یک سال گذشته 150,000 پزشک ایرانی مهاجرت کرده فقط به امریکا، نه به بقیه اروپا، استرالیا، جاهای دیگر رو کنار بذارید. فقط 150. این 150,000 نفر با بودجه مردم ایران آموزش دیدن، در اونجا بزرگ شدن، دبستان، دبیرستان، دانشگاه، کلینیک، بیمارستان رو اونجا اداره دادن و سواد و تجربهشون رو مدیون به کشور خودشون هستن. شما باعث میشین که اینها بار رخت رو ببندن و چمدوناشون رو ببندن، از اون محیط برن بیرون. این بیرون رفتن مهاجرت به نفع افراد مهاجر هست، میرن جای امن و امان و خوب و احترام اجتماعی پیدا میکنن و به ضرر مردم ایران هست که دسترسی به افراد به اصطلاح مجرب و با تجربه و با سواد ندارن و این برای شما شهرت و محبوبیت نمیاره. یک ننگیه تنها یه چیز براتون میاره، تنفر میاره، عصبانیت میاره،
که مردم میان توی خیابون اونا رو اون عصبانیتشون نشون میدن. این عصبانیت و اعتراض هایی که تو مردم نشون میدن مال یک روز و 2 روز نیست، مال 43 سال مدیریت بد و بیسوادانه و جاهلانه و تفکر تاریک توحش عربی است. همین اگر شما اعتقادی به راه حل ندارین، فقط روی انادهای خودتون با تمدن، با شعور، استفاده افراد از شعور ذاتی و خدادادی رو اعلام میکنید، شما بدونید که مرگتون رو قشنگ تأیید کردین و مهر 100% هم پاش زدین. دیر یا زود نه صدام ادامه داد زندگیشو، نه معمر قذافی برای ابد زندگی کرد، نه خود شاهی رو که شما علیهش بلند شدید تا ابد مونه، و نه کسان و نه خود هیتلر. شما فکر نکنید که تا ابد زنده خواهید بود. شما تا ابد مورد نفرت مردم با شعور و فهمیده ایران هستین و تمام، مگر اینکه رفتارتون رو عوض کنید. درود بر شما. درود بر شما دکتر توکل. دقیقاً اینو مردمم در کف خیابون‌های ما نشون دادن. از چلم مهسا بگیرید، بعد چلم نیکا شاکرمی شروع میشه و همینجوری ادامه پیدا میکنه. دانشجویان ما، مدارس ما بیدارن و دقیقاً همون دلیلی که اشاره کردین به خاطر اون تنفری که اینا در طی 43 سال ایجاد کردنه که بچه‌های مدرسه در هیچ جای دنیا ندیده بودیم بچه‌های مدرسه بیان انقلاب بکنن. یک توصیه برادرانه نهایی که من دارم و این به خاطر اعتقاد و باور من به دنیای دموکراسی هست، اینه که ما نیاز به یک رفراندوم آزاد و مستقل زیر نظارت یک سازمان غیر وابسته به ایران مثل سازمان ملل هستیم که خواسته های واقعی مردم امروز ایران رو اندازه بگیره و راه حل یک رفراندوم بسیار صحیح بدون دخالت و زیر نظارت یک واحد کاملا با تجربه سازمان ملل هست که اندازه بگیریم ببینیم امروز اکثریت مردم ایران چی میخوان و اجازهشون بدیم همون چیزی رو که میخوان داشته باشن که تعیین نوع حکومت. به هر حال خیلی ممنونم از نکات خوبی که فرمودین. وقتی ما به آخر رسیده در اینجا با شما بینندگان عزیز با اتفاق دکتر توکل خداحافظی میکنم. امیدوارم که مواظب سلامتیتون باشید و بدون تردید شما لایق خیلی بهتر از اینها هستین، لایق سلامتی بهتر، لایق زندگی شادتر، لایق آسایش بیشتر هست. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.